يا علي.
بغل شما رو طرفته یه قسمت چنگل نیم خراب شده بود پاکش کنید.
حسن دو سلام بخبر انا والله ما نجوا اما اصلا چطوری خبر از اون مراتب یکی جرازان حالت یا تا اولا بدون یکی تا بدون یکی که چون نگران مثلا یکی پیشنهاد کرده بزن بزن من نمی‌شم شما کنم اونجا یک سالی ماکی اون یک ساله برای من چند تا برداشتم تو فکر کنم 11 من زدم دیگه درست نه من 3 تا خب برداشت تا رو برداشت